درود بر شما. حال شما چطوره؟ پارسال دوست، امسال آشنا، سال دیگه هم که میمیریم دیگه اصلا خیلی. آره. سلام. طنز تلخ واقعی آرش رو به نظرم شنیدیم و بعد 3 ماه، شاید بیش از 3 ماهه که ایزی بیش از 3 ماه دست به دوربین نزدیم. حتی تجهیزات من خاک گرفته بود و نه تنها اینجا بلکه هیچ جای دیگه ای هیچ تصویر برداری فعلا مهم نیست انجام بشه. اسمش با من دوت کنه، ولی حقیقتشو بخواین خیلی قصه ای نداریم. یعنی قبل از ضبط به مهدی گفتم چی بگیم، گفت همین که هیچی نداریم و بگیم. به واقع یک قصه ای در جریانه که خیلی مهمتر از من، مهدی، کلاب ما و محتوای یوتیوبی است و تا وقتی که اون قصه به سرانجام مطلوب ما نرسه این اصلا اون کلا اهمیت نداریم رفقا. این ویدیو رو هم ضبط کردیم که یه گپی بزنیم بگیم زنده ایم، خوب که نه در حال زندمانیم، دو دستی امیدمون رو چسبیدیم که زنده بمونیم. یه تعداد زیادی از بچه‌ها به ما لطف داشتن و پیام دادن، هی از حال من و مهدی جویا شدن، حال خانواده‌مون رو پرسیدن اینا. این ویدیو بهانه است که بگیم خوبیم، زندمانی داریم میکنیم و گفتیم که یک گپی هم باتون بزنیم دیگه. با من دودکن اصلی تمام این جریانات از دی ماه تا الان نظرم در یک موقعی که میشه این حرفا رو زد باید ضبط بکنیم و همین. یه نسخه از اینم به صورت صوتی میره تو کانال تلگرام برای همه ماهایی که اتفاقا خیلی هم اینترنت نداریم بشونیم بشنویم و یه کمی تو این شرایط سخت شد دلگرم کننده باشه شنیدن این اپیزود. آره، اینترنت اغلب همون خیلی قطره چکونی و گیگی خدا تو من و اینا. بعد مهدی ایده شد داد که یه ورژن صوتیشو حداقل یا تصویری خیلی کامپرس شدهش رو بذاریم توی تلگرام که اگر کسی دوست داشت و مثل ما اینترنت قطره چکونی داشت بتونه گوشش بده. امیدواریم که بشه و به دردتون بخوره و کمی تو حالتون تاثیر بذاره. بریم تیتراژ ببینیم. اصلا حاجی من راحت یادم رفته چه کار میکردیم جلو دوربین. آره، اینجا من میگفتم که بریم تیتراژ ببینیم، حالا یا مهدی، بعد برمیگردیم گپ میزنیم. عرض به حضورتون که تصمیم گرفتیم که انفورای بلک کاوندیش بکشیم. چرا؟ چون احتمالاً یه تعدادیتون داریده و میشه پیداش کرد هنوز. گفتیم که یک کمی راجع به توتون هم صحبت کنیم که یک بار پیپ کشیدنی هم این ویدیو داشته باشه، بار توتون و این داستان ها. انفورای بلک کاوندیش که یه ذره برگ سیگار هم قاطیش کردیم واسه شوهاین سوسکی یواش که یه ذره نیکوتین بهش بده و یه ذره هم مهار کنه بیشعور بازیاشو. توتون خیلی بیشعوری نیست ولی یه ذره بدقلقی داره. پیشنهادم از تجربه کاسه های متوالی ازش کشیدنم اینه که یه ذره به سمت خوش ببریدش. چرا؟ برای اینکه طعم برلیش آفرین. چون کاوندیشه بیسش برلیست که کاوندیشش کردن و اینکه یه ذره همون تاپینگش شد سوزش زبان و اینا بیاره از بین میره تا حد خوبی و این سیگار لیف هم که آرش میگه میزنیم به کلن یه ذره باز نرمتر شدن و اینکه مزه های باحالتری بده خیلی کمک میکنه. دکورو داری داداش؟ نایدی یا مثلا واکنشی نشون نایدی. اون پشت یه 2-3 تا بشقاب تزیینی بود و چی میخوای؟ 2-3 تا بشقاب تزیینی بود و یه تابلو و اینا. الان اصلا اوسا مهدی ازش کلوزآپ میگیره. عشق کنید، یه پروژه‌ای بود این دکوره. یه قصه دکوره رو بگم سره.
یه قسمت دیگه حالا خیلی قصه قصه مقایسه با شکوه و چیزی حالا بچه‌ها ازم خواسته بودن قصه‌شو تعریف کن با من، گفتم چشم. خلاصه که این دکوره رو پیدا کردیم، بعد با یه مصیبتی فرستادیمش بالا دیوار. سلار منو یه عالمه ظرفای تزیینی مهسا و اینا همه رفته توش. چیز باحالیه. مهدی ازش ویدیو میگیره میذاره واسه. دکورمون هم خیلی بهتر شده سر این. آره بک‌گراندمون بهتر شده. چه خبر؟ البته خبر عمومی ها رو که الحمدلله 90 و اندی میلیون ایرانی همه همخبریم، عمومی ها رو در جریانم راستش. شما هم در حال زندمانید؟ شما هم مثل ما تلخین؟ شما هم مثل ما امیدوارین؟ خیلی امیدوارم که باشید. چیزی که این روزا داره من از پا در میاره راستش، در واقع اینجوری بگم، این روزا حال من خیلی بدتر از روزای جنگه. تو چی؟ راستش برای من هر دوتاش سخت بوده. اون یه جور سخته، این یه جور سخته. دیماه یه جور سخت بود، بعد دیماه یه جور سخت بود. میفهمم ژانرهای مختلفی از رنج رو تجربه کردیم هممون. دارم نسبت میگیرم، هر کدوم یه ژانری از رنج بود و بحثی نیست، ولی به لحاظ شدت و حدت رنجاورترین دوره واسه من همین روزاست، به دلیل تعلیق. یعنی این البته دو تا دلیل داره. یکی تعلیق وحشتناکیه که اصلا بلا تکلیف همه چیز، مملکت خوابیده و بیکاریم، نمیدونم کارهای هممون تحت تاثیر وحشتناک قرار گرفته. این یه بر قضیه و اصلا معلوم نیست چی میخواد بشه. هیچ ایده ای من ندارم. مثلا شخص من که اینترنت بیس بوده کارم و اصلا اینترنت یک بلا تکلیفی عجیبیه که 3-4 تا ژانر اینترنت احمقانه تولید شده، نه پرو و مرو، نه سفید و قهوه‌ای و اینا. دومش هم گرانی، باور نکردنی گرانی. یعنی پنیر سفید روزانه رو من امروز خریدم ظرف 70,000 تومان. ظرف مثلا چه می‌دونم 1 هفته مصرفش کردیم، دفعه بعد رفتم همونو خریدم 110,000 تومان. پشمام ریخت. یارو 110 تومان کارت کشید. یعنی اثرات اون جنگه داره خودش رو نشون میده و این گرانیه. ما همین جوریش هم داداش رو خط فرق داشتیم، اینجوری بندبازی رو میرفتیم. absolutely no idea. واقعا هیچ ایده‌ای ندارم که این کثافتی که داریم زندگیش میکنیم تا کجا اصلا میتونه تلخ بشه و میخواد کجا بره. مثل همین من لفظ زندمانی رو استفاده کردم. واقعا تو ذهن من این روزا زندمانی است، تلاشی است برای زنده بودنی که امیدوار باشیم بشه تغییر شرایط، اونم به نفع بهینه، به شکل بهینه و به نفع ما. در غیر این صورت که در عمقی از تاریکی و سیاهی داریم زندگی میکنیم که تصور یه روزی به من میگفتن اینجوری میخوای زندگی کنیم اصلا باورش نمی‌کردم حقیقتا. تو رو چی داره زنده نگه می‌داره؟ واقعا نمیدونم اونو ولی یه چیزی که این روزا خیلی باش درگیرم فقدان، راستش فقدان خیلی چیزا، فقدان جانهایی که از دست رفت، فقدان شغلی که شاید خیلی همون نداریم، از جمله من، از جمله آرش، فقدان کلی امید و آرزو و همه اینا تو جزئیات روزمره هست. کلی چیزای مختلف داشتیم که
همش تحت تاثیر قرار گرفته و همش تهدید شده. حتی با مشکلات جدیدی من مواجه میشم که قبلا فکر نمی‌کردم سراغم بیاد. مثل اینکه خیلی از دوستان من اجاره نشینن و خیلی جدی دارن فکر میکنن که برگردن شهر خودشون و نمیتونن دیگه اجاره بدن چون کار ندارن. و من خیلی اوقات جلوی خودم یک دنیایی رو میبینم که بخشیش کار بوده، بخشیش دوستانم بودن، بخشیش وطنم بوده، بخشیش هنرم بوده، بخشیش همین کلاب بوده و همش داره فروپاشی میکنه. یکی توییت قشنگی زده بود تو همین راستا، نشد که رفتم یه جا خوندم که یکی مثلا گلایه من بوده که قهوه گرون شده نمیتونیم بریم کافه، بعد یکی ریپلای کرده بود که خب حالا مثلا یه مدت کافه نرو چی میشه میمیری. بعد یکی دیگه نوشته بود چه میدونم شهربازی گرون شده شهربازی نمیتونیم بریم. بعد باز دوباره یکی دیگه ریپلای کرده بود که حالا مثلا یه 3 ماه هم شهربازی نرو چی میشه میمیری. بعد خودش در جمع‌بندی نوشته بود آره گوساله میمیریم. That's life. زندگی مجموعی از کارهای کوچک روزانه شماست که بر اساس کاراکتر و شخصیت و همه چیزی که سالهایی که شما زندگی کردین این کارهای روزمره کوچولو رو چیدی. همین که صبح شما فلان قهوه میخوری، همین که هابی من چه میدونم مثلا این پیپه است، همین که یه دختری یا پسری دلش به بعد از ظهر هفتش که میره فلان کافه‌ای که پاتوقش سالها رفته بره بشینه اونجا یه قهوه بخوره مثلا با کافه چی با باریستا گپ بزنه خوشه. زندگی اینه، این خود زندگیه و یه بخش عظیمی از این کارهای کوچیک رو به دلایل مختلف دسترسیمون قطع شده، دور شده، هزینه ها بالا رفته، از دست دادیم و عملا زندگی داره از دست میره. و میگم دیگه اصلا یک عمقی از تاریکی و سیاهیه که من هیچ ایده‌ای ندارم از این سیاه‌تر میشه نمیشه، تو اون یکم سیاه‌تره باز ما کجاییم. ولی حالا میگه چی زنده نگرت میداره راستش نمیدونم. من شخصا یه ذره آدم غریزی هستم و برام خود زندگی در معنای غریزیش معنا داره. هر چقدرم این فروپاشی اتفاق بیفته که برای من خیلی دردناکه، ولی همچنان یه میلی هست که دوست دارم زندگی کنم و از پشت این میله یه امیدی میاد. فقط حتی این امید است که بخشیش پس میگیم ویدیو ضبط کنیم. یکی از دلایلش هم اینه که امید داریم شاید 20 نفر اصلا 30 نفر اون پشت بشنون، اون 30 نفر هنوز دارن پیپ میکشن، اون 30 نفر هم مثل ما یه گوشه افتادن، زندگیشون واقعا وضع خوبی نداره، احتمالا خیلی غمگینن، احتمالا خیلی خشمگینن، احتمالا خیلی مضطربن و هیچی، فقط به گوش هم برسونیم که آره ما هم داریم اینو تجربه. برای این همدردیه خیلی مهمه. هنوزم منو کلی از ویدیوها گفتم منو هنوزم رفیقام دارن زنده نگه میدارن. یعنی هم که تو میای اینجا 4 تا از بچهای اون سر جهان پیام میدن آرش خوبی خانواده‌ات خوبن، همین که تو کلاب 10 تا آدم قطره چکونی اینترنت دارن مثلا چون یه ویدیو میگیرن میذارن. یه بخشی از امید من اینه، یه بخشیش اون چیزی که تو گفتی من هم زنده بودن رو به مردن ترجیح میدم، خیلی درونی عمیقاً. و سازم هم یکی از چیزایی که این روزا من زنده میگم دیوانه‌وار من ساز زدم. واسه اوناییتون که احیانا اگر موزیسیانی ردیف موسی معروفی تار رو زدم، انقدر کتابه. و خیلی سعی کردم که خودم رو پیشرفت بدم تو این روزا. اگر همه چیز از دست رفته، حس این که دارم یه کارایی میکنم که توی یه چیزایی پیشرفت کنم، سعی کردم زنده نگهش دارم. زنده داره نگه هم میداره. خوشحالم که این ارتباط انسانی کمکت میکنه رسید. آره خیلی واسه من تعیین کننده است همیشه. توتونه چی شد؟ چقدر تلخ شد عمو. این کدومشو میخوای؟ اینو میخوای؟ خواه. توتونه چی میگه؟ توتونه میگه که من بریم.
مثل نوتای خاکی گلی از برلی. چی داری توش؟ راستش اسمش بلک کرندیشه. بلک کرندیشه برای من خیلی جلوتره. یه طعم شیرینه اوکی. گسی با هم یه داری. گسی و یه دود خیلی پرحجم خوبی هم تو دهن شکل میگیره. بعد یه تاپینگ توری داره. اصلا حوصله نبود بریم چک کنیم نمیدونم کی چی نوشته و فلان و اینا. آرش گفت نوشتم وانیل. مزه‌ش هم میخوره به اون شیرینی و گوگولیش که وانیل باشه. تو خیلی از آروماتیک‌های دیگر هم این تاپینگ هست. یعنی خیلی راستش تاپینگ ویژه‌ای نیست، ولی تا پوک اولو میزنین خیلی فضای آشنایی از این که دارین یه توتون آروماتیک میکشین میاد. برلیه که آرش گفت و به خوبی گفت، هم توش محسوسه به طرز خوب و قابل توجهی، هم مزه‌اش هم عمقی که به این مزه های وانیلی داده. واقعا شما حس نمی‌کنی یه توتونه تماما آروماتیک دارین میکشین که فقط تاپینگه و اینا. واقعا طعم توتونا خیلی خوب حس میشه. بعدش این که توتون بایتی هم نیست. قبلا برای من بود راستش و فکر میکنم یه ذره خیس بکشی داره. آره خیلی بکشی داره. رطوبت این که ما پک کردیم خوب بود، کم رطوبت پکش کردیم. الان که من خیلی بایتی باش ندارم، اذیت هم نمیکنه. البته که اون یه ذره سیگار لیف هم داره کار میکنه راستش. نیکوتینش سبکه، پت نیست چون بریه. به حال کبندیش چون شده باز اون نیکوتین هم کم شده، سبکه. آره واسه همین ما این سیگار لیفر ریختیم یه ذره توش، نیکوتین بهش میده و باحالش میکنه. مکانیک اسموکش بد نی، خیلی هم چیز تعریف. کلا بلک کبندیش خیلی مکانیک اسموک مطلوبی نداره، قراره که هی زرت و زورت خاموش بشه. اصلا میریزنش توی بلندای دیگه که مثلا تند سوختن خیلی از المان‌های دیگر رو ترمزشون رو بکشه و اینا. در نتیجه مکانیک اسموکش کم تعریفه، مثلا بد نیسته. بوی پاکتش هم خیلی خوبه اگه تازه روم نوتش هم بد نیست اصلا. روم نوتش هم یه بوی شیرین طوری میده. اینایی که گفتیم عمدتاً از تجربیات کاسه‌های قبلی اون داریم میگیم. واسه بچه‌ها این مثلا نصف کاسه رو ما نکشیدیم حقیقت. همین توتون تمام. 3-4 تا ویدیو حاضر داریم، دل و دماغ نداشتیم آپلود کنیم. یه میتینگ داریم، 2 تا مصاحبه با بریک نیوکام. قسمت دوم مصاحبه با قسمت دوم آره که خورد به دیما اصلا همه چیز. صمیمانه امیدوارم که آزاد شیم، خوشحال شیم، بعد بیایم با ذوق اول از همه اون با من تو کنه مذکوری که مهدی گفت رو ضبط کنیم و برای اولین بار در طی 3 دهه گذشته 14 نه 3 دهه‌ای که من مثلا میتونستم چیزی حرف بزنم، خودمو میگم، من بتونم آزادانه حرف بزنم، آزادانه احساساتم رو بگم و بی سانسور، بی ملاحظه‌ای آنچه بر من گذشت از غم، خشم، نفرت، ترس و امید رو براتون توصیف کنم. مهدی هم احتمالاً یه همچین چیزایی رو قرار توصیف کنه و همین به این امید زنده ایم. بیاین امیدمون رو زنده نگه داریم و 2 دستی بچسبیم. همین غم و غصه ها که خیلی زیادن بریزین توی یک کاسه سایز 5 دانهیل در 3 بار در روز هر 8 ساعت. آره هر 8 ساعت دود کنیم.